سلام دوستای خوب و نازنین، چطور است جان من؟ چون جور اول چون بخیر سلامتید خوشم دید دوستا. امروز نه برنامه آشپزی دوستا، ما قصد دارم که امشب یک پیرکی زردک جور کنم. خواستم که شما رو قد از این ویدیو شریک کنم، خدا کنه که خوششون باید. دیگه ما اینجا یک قاشق مایه خمیر را اضافه کردم، نوکی قاشق مربا خوری شکر اضافه کنم که هم خمیر را خوب زود میرسه. دیگه اینج خمیر و شکر یک جای کدوم نالی آب گرم میندازم در سرشی. دیگه نالی آب گرم در اینج اضافه کنم که شکر و مایه خمیر مخلوط شنه دوستان. مایه خمیر خوب مخلوط شد. دیگه ما نالی آرد میکنم. آرد را میچ کم کم اضافه منم. اول آرد خمیر نم، بعد از زردگاره یا هویج را 2 گلاس آرد را اضافه کردم. اول قد قاشق هم کم کم شور میدیم. دوستان ما یک لیوان دیگر هم در اینجا اضافه کنم که یک 2-3 دانه نانم جور کنم. بخیره شما دیگه قد از ما باشید که ما چیز لی جور منم، چیز لی پخته منم. اینال دیگه نوبت نمک شد. یک قاشق مربا خوری نمک اضافه کردم در اینجا. اینال قاشق را طرفانم قدیس خمیر خوب مالیش میدیم. خمیر خوب شنه، روغن موغن نمیزنم. از اینکه داخل مایتابه که پخته کردیم باز کم کم قد برس روغن میزنیم. دوستای خوب و نازنینم، دیگه خمیر از ما آماده شد. دیگه یک موت خمیر خوب و لذیذ دستم ده. دیگه ما این سرش پوچ کده بلوم که خمیر شنه. دوستای خوب و نازنین، دیگه نه آرد رو بردم میشتم. اینا زردگار اینا رو خوب پست گرفتم. دیگه ما این رو خوب ریزه ریزه نم از اینکه خوب نرم پختش نه. کلشون خوب ریزه ریزه نم. دیگه من دیگه بخار میندازم. ما اینا خوردم. شما تا آخر برنامه رو قد از ما باشین که ما چه رقم پیرکی زردک جور بونم. خیلی خوشمزه. دوستای نازنین، نه زردک یا میویچ قیله شد، ریزه ریزه شد. دیگه ایر داخل دیگه بخار اضافه نم. وقتی که داخل دیگه بخار اضافه کردم 3 دانه هیل را ایر خوب کوبیدم. 3 دانه هیل اضافه منم. ما 2 لیوان آب جوش اضافه نم. دو لیوان آب جوش که اضافه کردم میر مبرم برای 15 دقیقه. دیگه فرق نمیکنه. دیگه ما تا 15 دقیقه برم روی اجاق میلوم. بعد از بخارش دیگه 15 دقیقه دیگه ما همیشه چشمی آور میندازم. دیگه ولی امروز تا لیوان اضافه کردم. دوستای خوبیم، دیگه ما اینجا 3 دانه پیاز متوسط گرفتم. دیگه تا زردگاه یا هویجا پخته میشه. ما می پیاز رو خوب میتر حلالی خوردنم، خوب میتر نازو. دیگه شما تا آخر برنامه قد از ما باشید. پیازا خورد شد. دیگه ما اینا پیازا رو در بشقاب کنم. دوستا دیگه 15 دقیقه پوره شد. بخار رو بگیریم که چرخم پخته شده. دوستا دیگه رو باز کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی نمیتر که وشنید. دیگه نیم کیلو زردک بود. من 2 لیوان رو کشیو کردم. دیگه هیچ چیزش باقی نمانده. دیگه نمیتر خوبش پخته شده. آخرم خوش کرده. اینا
ما یعنی قاشق را میگرم یا می ملاقه را که از این پس همین خوب ایره لیت منم که خوب هم تلیت چینه دوستا. دوستای خوبی ما دیگه یا نه زردک را ما خوب دیگه لیت کدوم قد از این چنچه دیگه اینا رو بریم طرف اجاق گاز پیاش زرد کنیم. دیگه محتابیزمو داغنده اما روغن اضافه نم زیاد روغن اضافه ننم اما قص اندازه کافی بسم. اینا پیاز را اضافه نم در روغن پیاز زرد چنه خوب. دوستا پیاز دیگه زرد شد همینطور خوبش طلایی رنگ شده دیگه اینا اندازه قاشق مربا خوری ما زردچوبه اضافه نم زردچوبه را یک تفت میدیم که بوی خنبیش گرفتش نه. اینا زردک بده این اضافه نم اینا اینجا خیلی کم نمک خیلی کم نمکه خیلی کم نوک قاشق مربا خوری فلفل سیاه دیگه ما این خوب همینطور با هم دیگه تفت میدیم که اندای پیاز خوب همینطور دوباره پختش نه. اینا خیلی کم و همینطور اندازه فلفل سیاه از چهار مساله اضافه میکنم که خیلی خوشمزه چهار مساله شی. بازم تکرار میدیم که خوب همه موادها یک جایشونه خوب سرخ شونه. دوستا دیگه ما 7 دقیقه امروی پیاز و ادویهش تفت دو خوب دیگه میتر برابر شده اما قدر خوشمزه هم ده دیگه واقعا جایشون خالی دیگه یک بار شما امتحان که جور که نوشجان که ام که بلده چی موقع خوب زرده یا همه هویج ام بلده میده خیلی مفیده دیگه یک بار امتحان که جور که بخورین دیگه اگر شما دوست داشتید شیرین تر شکر اضافه که چون ما خودم شکر دارم شکر اضافه نکنم در همی مثل غذاهای قدیم جور کدوم قدیم ها میتر که جور میکردیم دیگه ما ارزش خاموش نمورو خمیر خزالن باید یه خوب خنک نه اگر همیت گرم داخل خمیر کنی خمیر کسته شل میشه پاره میشه باید یه خوب سر چنه دوستا. دیگه ما برو مارد را بیرم که هر چی رقم شده دوستا خمیر را موردم دیگه یعنی خمیرم خوب رسیده همیتر خوب دو برابر شده دیگه اینا کم کم شروع نیم که زوله کنیم. دوستا ما تخته مخته نداشتم روی از این اوپن آشپزخانه رو خوب تمیز کردم قدیس کاچ باز قدیزی دستمال داخل خوب تمیز نم یا تاقی سرای داریه اینا یک کمار کافی سینی پاش میدیم خمیر نچسبه. بسم الله الرحمن الرحیم اینا خمیر رو میتونم اندازه بالنم دیگه میتونم اندازه یک دانه پرتقال برابر همهش رو زولنم خمیر ازمو بخین چی زوله شد دیگه ایره یک پارچه دروش میندازم میلون در اینجا یک 5 دقیقه استراحت کنه. دوستای خوبی من زولا دوباره رسیده دو برابر شده دیگه ما اینا از یک دور گرفته یک دانه زیر گرفته شروع نم جروی پن را کمارد میزنم
پتاتس ما نسخته نوگینه خوب همینطور برابره. یک دانه زیر که ما همینطور پچک کدوم یا باز کدوم دیگه. نالی همزی سبزی میلوم تلایشی یک قاشق دیگه. همینطور از یک دورش همینطور چین کده مارم که در شما معلومش نه. اینطور چین کده مارم سرش را بستانم. یک طرفه وقتی که سرش بسته کردیم بعد از او خوب امیر سرش محکم منیم که باز نشنه. بعد از او هم ندم ند قدی دیس خز دور برش فشار میدیم. بازی دورش را دور میدیم. میتونه روش جور نیم تنیستید قدی آردگش جور کن. میتونید قدیس جور کنید را. یک دنش رو ما میتر جور کدوم گوشم میتر زوله دومی را ما گرفتم. ایش را میتر بازنم. بازم زی موارد گرفته. همینطور از یک دور همینطور رقمی چین که لباس را چین میدی این ما رقم میشه. وقتی که چین دیده شد همینطور سرش را بستانیم. میتونم ندم ند رو باز کنیم که سلاخ نشنه. سلاخش همه موتاش بیرون میزنه باز یکم جالب نمیه. همینطور یه دیگه آرد سنگکی دا وطن جور میکردیم خوب میمد. آرد سنگکی خورده اینطور شوله نه. کم کم سلاخ میشه دیگه. ما آرد بربری نوردم خیرو یا آرد سنگکی خیلی سوسته. یعنی یک دانش هم جور شده. این نال موریم طرف اجاق گاز. دوستا ما میتابه رشتم دیگه. اجاق چیز سرخ هم داد دیگه. این نالی یک دانه زیر انداختم دیگه. این متاسفانه آردی آردی سنگک کمک اینطور شوله سوسته. باید از آردی بربری باشد که خوب شو باید داشته دیگه. رویش را دور بیدیم که چی رقم باید داکنه خوب شو باید دیگه. اینجا مسکه دوستا ما اینالی مسکه در روزی چرک منم. اینجا مسکه خانگیه. مسکه اصلی خوب شی. طرف دیگه شرم چرب مونم کمتر خوبش پختش نه. خوشمزه باید. امیدوارم که شما جور کنید به خاطر از اینکه اینجاش پاره پارش ده آرد سنگه دیگه. شما اگر آرد بربری برین جور کنید خیلی خوب شمایه.
دیگه این مسکه یک کم اینی دود میده دیگه. دوستای خوب و نازنین نیاز را از ایمی گرد چی جور کدم دیگه باش توی نیاز را گرفتم از این رقم پیرکیلی جور کدم. نان آرد سنگه که اصلا کست خوبش نمیه گرد چی. پیشرم رقم پیرکی وطنی جور کنم که آرچ خیلی همیتر سوسته. در از کدو سوست نیه همون که چپ کردیم چپ کردیم از اون پاس دیگه بخی سلاح خوش پاره میشه ای دیگه ایش را دنزی روش جورنم. وقتی چیز بربری میوردم خیلی خوب میامد دیگه. خوب باز وقتا آدم این کارا رو نه دیگه باز خوبه آدم بلدیدم یک درس میشه نه. تو افغانستان ها چی میتر کش داره نمیفهمم ایش چری رقمه. ایش را می رقم جور کدم باشتیش را ایده وش را ترمجی کنم چنینش لا خوب شماد دیگه همتر کم کم روغن در روش چرب منم. ایش را رقمی ترکی وطنی جور کدم ایش خوب آمد. نیش هم دایی دورش میدازنم کردهش پختش نه هم زمان اگر کس که تاوا نداشته نه در روی ازی مای تابه میتونه روی اجاق گاز ولی پیرکی پخته کنه دیگه. مای رقم روغنچ بیشتر رویش چرب مونم از این که مغزیشم روغنچ خیلی کم بود دارچرم روغن نزدادم. شامل پخته شد دوستان دیگه یعنی آخریشه نشتم نازنینای دیل اینم از پیرکی زاردک دیگه. امیدوارم که خوش ممده باشه. دیگه خوش ممده شما جور کید دیگه خواهر خورم حمایت کید همیتر داغ یک دنش ما واس کنم یعنی همیتر خوبش پخته شده خام نمنده. هر کس که تاوه نداشت دیگه میتونه داخل مای تابه بلدیخ جور کنه. از ما گرداش خوبش نمده انشالله که یک روز از این گردگرشم پختنم قد سیب زمینی که همونطور خوبش باید آردی بربری میروم دیگه. ای هم از امروز نه برنامه از ما دیگه. اگه خوش ممد خواهر خوره حمایت که تا ویدیو دیگر تا برنامه دیگر خدایا رو نگهدارشون باشه.